خب تعریف کن ببینم دیگه چی کارا کردی. جاتون خالی رفته بودیم بیچ پارتی، خیلی خوش گذشت. خدا مرکم. یه لحظه وایسا بچه، چی پارتی رفته بودی؟ بیچ پارتی خیلی خوب بود، یعنی چی؟ خیلی باحال بود. بیچ پارتی مگه نرفتی؟ میرن لب ساحل والیبال بازی میکنن، تازه قرنشینی هم درست کردیم تیچر. اون بیچ مجید، بیچ. اوه. حواست باشه تو انگلیسی هیچ وقت تلفظا رو اشتباه نگی، چون یه تلفظ اشتباه کوچیک میتونه معنی کلمه رو به کل عوض کنه. مثلا معنی ساحل یا بیچ میتونه بشه یه فوش خیلی بد به اون کلمه‌ای که من نمیگمش دیگه. ما تو انگلیسی از این کلمه ها زیاد داریم. مثلا لک به معنی لیست زدن یا لینک به معنی چکه کردن، دو تا معنی کاملا متفاوت داره. یا میتونیم بگیم فت یعنی متناسب یا فیت به معنی پاها. از حواست باشه تو مثل مجید این اشتباه نکنی. حالا اگر لیست این کلمه ها رو میخوای برای من کلمه بیچ رو کامنت کن تا برات دایرکت بفرستم.